پیدایش باب 11 رو خدمت شما قرائت می‌کنم از آیه 31 به بعد. اینطور میگه کلام خدا، میگه پس تارح پسر خود ابرام و نواده خود لوط پسر هاران و عروس خود سارای زوجه پسرش ابرام را برداشته با ایشان از اور کلدانیان بیرون شدند تا به ارض کنعان بروند و به حران رسیده در آنجا توقف نمودند. و مدت زندگانی تارح 205 سال بود و تارح در حران مرد. دعوت خدا از ابرام. و خداوند به ابرام گفت از ولایت خود و از مولد خیش و از خانه پدر خود به سوی زمینی که به تو نشان دهم بیرون شو و از تو امتی عظیم پیدا کنم و تو را برکت دهم و نام تو را بزرگ سازم و تو برکت خواهی بود و برکت دهم به آنانی که تو را مبارک خوانند و لعنت کنم به آنان که تو را ملعون خوانند و از تو جمیع قبایل جهان برکت خواهند یافت. پس ابرام چنان که خداوند به او فرموده بود روانه شد و لوط همراه وی رفت و ابرام 75 ساله بود هنگامی که از حران بیرون آمد. و ابرام زن خود سارای و برادرزاده خود لوط و همه اموال اندوخته خود را با اشخاصی که در حران پیدا کرده بودند برداشته به عزیمت زمین کنعان بیرون شدند و به زمین کنعان داخل شدند. و ابرام در زمین میگشت تا مکان شکیل تا بلوچستان ماموریت و در آن وقت کنعانیان در آن زمین بودند. و خداوند به ابرام ظاهر شده گفت به ذریت تو این زمین را میبخشم و در آنجا مذبحی برای خداوند که به وی ظاهر شد بنا نمود. پس از آنجا به کوهی که به شرقی بیت ایل است کوچ کرده خیمه خود را برپا نمود و بیت ایل به طرف غربی و آی به طرف شرقی آن بود و در آنجا مذبحی برای خداوند بنا نمود و نام یهوه را خواند. و ابرام طی مراحل و منازل کرده و به سمت جنوب کوچید. Thank you. Am I on? Can you hear me? Right. All of you here, apart from Sarah and myself, all of the adults share something in common. Not that you're Iranian, but you share an experience. تمام شما اعضایی که اینجا هستید غیر از من و همسرم سارا یک چیزی را مشترکانه با هم یک داریم و این یک تجربه هست. Do you know what that is? What's the experience you've all had that Sarah or myself haven't? یک چیزی که همه شما داشتید غیر از من و همسرم سارا. You've all done something. این کاری که انجام دادید شماها. We moved here. Can we put the map up? Sorry. We should get a map in a minute. Some of you have come even further than others. Abbas, he has come a very long way. I think Abbas has gone from Iran to Australia and then here. But all of you have had different journeys here, different ways of getting here. And this afternoon I want to look for a little while at someone you have something in common with. ابراهیم یا ابراهیم که اسمش اول. Later, of course, he became Abraham. But at this stage in the story, he is Abraham. Which means father. Later, he became Abraham, father of many nations.
But he went on a very, very long journey. ولی یک مسافت خیلی خیلی طولانی رو گذرون. No airplanes. هواپیما نبود موقع. No lorries. از ماشینا نبودش. No cars. زیرچرخ ماشین هم نبود. And he started in و توی اور کدان اونجا شروع کرد. when his father was still alive. وقتی هنوز پدرش زنده بود. And he moved from is now Iraq. از اور کدان که امروز عراق هستش کوچ کرد. And then he traveled all the way up. I'm not talking about. بالا رفت و اومد مثلا پایین. To Haran. تا حرم که امروز کنعان هستش. Which country is Haran in? عراق به نظر کدوم کشور هستش؟ There's someone here can tell me at the back. این پشت هستش که باید میتونه بگه. Turkey. این ترکیه It's امروزی in هست. Turkey now, modern day Turkey. ترکیه امروزه. And he settled in Haran. و اونجا شروع کرد زندگی کردن. He was still with his father. هنوز با پدرش بود. But God had called him. ولی خدا او رو دعوت کرده برای یک کار. Even when he was in وقتی حتی توی اور بودش بازم جا خداوند بهش صدا رو پایین میشه. Is that me or is it Sam? It's normally me at fault. Shall we carry on? Yeah. Okay. So he went on this journey and God called him to move. شروع کرد خداوند از اون خواهد. And what we're told in the New Testament is that God appeared to him and told him to move. خداوند به اون ظاهر میشه و از اون میخواد که از اینجا بلند شما رو از این شهر و کوچ کن و برو به طرف کنعان. And we know that when he was in Iraq, و میدونی که وقتی تو عراق بودش he was comfortable. اونجا زندگی راحتی داشت. They had animals. حیوانات داشتن. And he had enjoyed quite a good lifestyle. و زندگی خیلی راحتی رو اونجا می‌گذرد. So when he left, it was going to be a big cost to him. و وقتی اونجا رو ترک کرد یعنی که قیمت خیلی بهایی رو پرداخت که این چیزایی از راحتی که هستش بلند شد و بره جای سختی He could take some things with him. اون میتونست این چیزایی رو با خودش ببره. But he couldn't take all his friends. ولی اون نمیتونست همه دوستاش رو با خودش ببره. Or his home. یا خانه‌اش رو با خودش ببره. A similar story to many of you. این داستان شبیه شما هستش که وقتی اومدید نتونستید همه چی رو بکنید. And God took him on this journey. و خدا اون رو توی مسافت still with his father. هنوز با پدرش بود. But they stopped in Haran. و ولی توی کنعان اون که روز ترکیه امروزه هستش اونجا something held them back. یه چیزی اونا رو نگه داشت. But when they're on the journey, they are dependent upon God. ولی وقتی توی مسافتی بودن که برسن به کنعان ترکیه امروزه بود اونا فقط اعتمادشون به خدا بود. For you, what's God calling you to? برای شما چطوره امروز؟ خدا شما رو دعوت کرد یا خوانده برای چی کاره؟ Is God calling you to something else? آیا شما خدا رو خوانده برای کار دیگه ای؟ Or is he calling you to do something? یا خواسته کاری انجام کنی؟ Is it about a relationship? آیا درباره رابطه هستش؟ Or a friendship? یا دوسته رابطه دوستی؟ Or is it about the way you live your life? یا اینکه درباره نوع ساختار زندگیتون هستش؟ Is it about your attitude to your work? شاید درباره رفتارتون نسبت به کارتون هستش، شغلتون، to the church, کلیسا، to money. نسبت به پول یا مالیات. There are all sorts of things that God speaks to us about. خیلی چیزا هستش که خداوند درباره اونها با ما صحبت می‌کنه. And maybe we hear him, و بعضی موقع شاید میشنویم but we don't always obey him. ولی همیشه اون اطاعت نمی‌کنیم.
And so Abraham and his father and his wife and his family, they got to Haran, but they stopped. ببینید که ابراهیم و پدرش و همسرش و پسرخالش و همسرش و همه بلند میشن و کوچ میکنن و بیان به کنعان و اونجا میمونن. But eventually, when his father died, ولی وقتی که پدرش فوت میکنه and by now Abraham was very old. و این موقعیت رو باید در نظر بگیریم که ابراهیم یا ابراهیم خیلی مسن شده بود، خیلی پیر شده بود. He was almost as old as Kareem. اون نزدیکای برادر کریم بود سنش. He was 75. نزدیکاً 75 سالش بود. And God called him then to leave Haran. و اونجاست که خداوند از او میخواد و دعوتش میکنه که حرم رو یا کنعان امروزی ترکیه هستش رو ول کنه و بره. Now, of course, we know people lived much longer at that time. آره اینو میدونیم که اون زمان مردم‌هایی که اونجا بودن بیشتر قوم میکردن. So he's in his middle age. نزدیک یه سن متوسط 45 سالش هست. That he knew that all those years before, God had called him when he was in Ur. ولی چیزی که ابراهیم میدونست این که اون سالهای پیش که این همه اتفاقایی که افتاد که این مسافت رو بگذرونه خدا خوانده بودش، دعوتش کرده بود که But he hadn't gone all the way with God. ولی هنوز کاملا اون مسیر رو به خدا نگذاشته. Hebrews tells us this about Abraham. عبرانیان این رو به ما میگه درباره ابراهیم. You know, tucked away in the book of Hebrews is a wonderful chapter. Chapter 11. And chapter 11 is a book of heroes. این باب بیشتر درباره قهرمان‌های کنعان صحبت می‌کنه و خیلی پربرکت است. عبرانیان باب 11 آیه 8 به بعد تقریباً هستش. And Abraham, of course, is one of those heroes. و یکی از این قهرمان‌هایی که اینجا درباره‌اش کنعان صحبت می‌کنه ابراهیم هستش. And I'm going to read chapter 11 verses 9 and 10. باب 11 Have you got it, Martin? Can you read that out? عبرانیان باب 11 آیه 9 و 10. و به ایمان در زمین وعده مثل زمین بیگانه غربت پذیرفت و در خیمه ها با اسحاق و یعقوب که در میراث همین وعده شریک بودند مسکن نمود. زان رو که متقرب شهری با بنیاد بود که معمار و سازنده آن خداست. Thank you. So Abraham lived by faith. ابراهیم یا ابراهیم که موقع شمرده میشد او از طریق ایمان زندگی می‌کرد. He didn't know what was in store. او نمی‌دونست که چه اتفاقایی براش خواهد افتاد. But he knew he had to follow God to obey him. ولی می‌دونست که باید خدا رو دنبال می‌کرد و اطاعت می‌کرد که اونجایی که می‌خواد برسه. And what he was looking forward to و چیزی که او می‌خواست بهش برسه wasn't a city built with bricks, که یک شهر نبود که واسه آجر ساخته شده باشه. but to a city designed and built by God. ولی یک شهری که طراحی و مدلش واسه خدا ساخته شده باشه. That city, of course, is heaven. Sorry? Heaven. That city, of و course, این is heaven. شهر این آسمان هستش بهشت. And that's where his hope was. و اون امیدش این بودش که بره آسمان. So when we're in situations like this, we must obey God. وقتی ما تو اینجور موقعیت‌هایی هستیم ما باید خداوند رو اطاعت کنیم. When he calls us to something, وقتی اون ما رو دعوت کنه یا ما رو میخونه برای کاری we should follow him. ما باید دنبال کنیم، اطاعت کنیم. And we know that there will be many difficult times. و اینو می‌دونیم که چالش‌ها و مشکلات زیادی خواهد بود. God did not promise Abraham an easy life. خداوند هیچ وعده یا قولی به ابراهیم نداد که زندگی خیلی راحتی خواهد داشت. An easy life would have been to stay in relative luxury in Ur. زندگی راحت این بود که در اون عراق اور که عراق امروزی هستش اونجا راحت توی مسکنی که بودن زندگی کنن. But he sent him on a journey, ending up living in tents,
moving from one place to the other. و ولی اونو فرستاد توی یک جای خیلی سخت که به طرف کنعان بره و اونجا توی چادرها و زندگی خیلی سختی اونجا بتونه زندگی کنه. So that eventually he might occupy the promised land. که بتونه در آخر بتونه اون چیزی که خدا ازش خواسته وعده‌ای که ازش خدا خواسته انجام بده و اینکه اون شهری رو که شهر آسمان هستش به دست بیاره. So that's the first thing about Abraham. این اولین چیزی درباره ابراهیم. The second thing دومین چیز is that he went with a community. و اینکه با یک خانواده رفت. ابراهیم با یک خانواده رفت به طرف مسافت. Now on your journeys, some of you have come on your own. توی مسافت‌هایی که شما از ایران یا جاهلیه اومدید، بعضی‌تون تنها اومدید. Some of you came as families. بعضی‌تون خانوادگی اومدید. With Abraham, he left with a group. ولی با ابراهیم با یک گروه پاشد و کوچ کرد و اومد بیرون. We're told he has his wife, Sarah. ما به ما گفته شد که خانمش همسرش همراهش بود سارا. And he had his nephew, Lot. پسرخالش لوط داشت و همسرش. And they would have had all their servants. Their servants and their و خادمین و کسان دیگه هم همراهش. So there would have been quite a group of them. و یک گروه بزرگ بودن خلاصه. So he wasn't isolated in that sense. منزوی نبود، تنها نبود در اصل میشه گفت. You and I need to be in a community. من و شما نیاز هستش توی جامعه یک کمیونیتی باشیم با هم دیگه. When we seek to follow God. وقتی که ما دریافت می‌کنیم کمک می‌خوایم که دنبال خداوند بریم، نیاز هستش که توی خانواده باشیم. That's why I guess many of you here today to meet with the community. دلیلی که امروز شما بیشتر اینجا هستید بخاطر اینکه توی یک خانواده با هم جمع بشید و خدا رو بپرستید. Because from the community you get others who will support you and encourage you. چون داخل یک خانواده یا کمیونیتی معمولاً حمایت میشید و اینکه همدیگه رو کمک کنید. And when things, maybe you do something wrong, someone will try and put you right. و اگه یک چیز اشتباهی رو انجام بدید، یک کسی بهتون تذکر میده و سعی کنه اینو تصحیح کنه براتون. And when things are going well, people are encouraged. و وقتی چیزهای خوبی انجام بدید، تشویق میشید. And when God calls us, as He called Abraham, و وقتی خداوند ما رو دعوت میکنه، همونجور که ابراهیم رو دعوت کرد، He gives us the gifts and the tools we need. اون به ما هدایا و عطایا و ابزار رو میده که بتونیم کار رو انجام بدیم. When you have a job to do, you need equipment. وقتی که یک کاری رو انجام بدید، نیاز به ابزار دارید. I remember when I was a boy, many years ago. من یادم میاد وقتی بچه بودم سالا پیش. We moved to a new house. ما وارد یک خونه تازه جدید شدیم. And it had a nice garden. و یه باغچه خیلی قشنگی داشت. And when we moved in, the grass was very high. و اینکه این علف باغچه خیلی بالا بود، بلند بودش. But my dad did not have a lawnmower to cut ولی the grass. پدرم دستگاهی که علف رو باش می‌زنه چوش چمنزر نداشت. And he didn't have any shears either. و بیچی‌های مخصوص که چمن رو باش می‌زنن هم نداشت. So do you know what he did? می‌دونی چیکار کرد؟ He got some scissors from the kitchen and started to cut the grass. شروع کرد که بیچی از آشپزخونه عبور و شروع کرد این علف‌ها رو هرزا رو شروع کرد کوتاه کردن. It was a disaster. خیلی کار رو خراب کرد، خیلی بد کار کرد. He didn't have the equipment. چون ابزار رو نداشت درست کارش انجام نداد. But let me assure you, if God calls you to something, ولی میخوام بهتون مطمئن کنم اگه خداوند شما رو دعوت میخونه برای کاری or to do something, و اینکه کاری انجام بدی and you think, I can't do that. و اگه فکر کنید من نمیتونم این کار رو انجام بدم، If God has called you, He will equip you. اگه خدا شما رو خوانده، خدا ابزار رو برای شما مهیا میکنه، شما رو آماده میکنه. آمین. Let me give you an example. میتونم یک مثالی بدم. Let's talk about money. درباره یک چیزی که خیلی برای ما خوش لذت داره صحبت کنیم و این پول هستش. And you say, God is telling me to be more generous. خداوند به من گفته که بیشتر سخاوتمند باشم. But
I have the rent to pay, ولی اینکه اجاره سر ماه داره میاد and I must send some money to my family. یه پولی هم باید تقسیم کنم برای خانواده‌ام تو ایران می‌فرستم با این وضع ایران I've just had the bill for the council و tax. اینکه یک قبضی هستش برای شهرداری که داره میاد. But you know, if God is calling you to be more generous, اگه شما را خدا خوانده که سخاوتمند بشید یا بیشتر باشید، then He will equip you. او شما را آماده می‌کنه، ابزار بهتون میده که کم نیارید. When Jesus called His disciples, وقتی عیسی مسیح شاگردان را خواند، دعوتشون کرد، He didn't, you'll remember, just send them out and say, go on, off you go. نبود اگه شما کتاب مقدس درست خونده باشید، اینو نبود که بگید آقا بفرمایید برید، بلکه اول آمادهش کرد، تجهیزشون کرد و بعداً فرستادشون. He spent time teaching them, training them. با اونا وقت گذاشتشون کرد، تعلیمشون داد، تمرینشون داد و اونا رو کامل مجهز کرد و بعد فرستاد. And He sent them out, remember, 2 by 2. و اونا رو 2 به 2 فرستاد. And they came back and He said, how did you get on? و اونا رو فرستاد و گفت وقتی برگشتنشون چطور بود؟ And sometimes it didn't go very well. و بعضی موقع اون چیزی که باعث اتفاق افتاد نمی‌افتاد، جالب نبود. But He equipped them. ولی او آمادهشون کرد. So don't be afraid. If God calls you to something, He will equip you. پس نترسید. اگر خداوند شما رو آماده دعوت کنه برای این کاری، بدونید که اون شما آماده می‌کنه برای این کار. The final thing, the و third thing I قسمت want to say is سوم که this. آخرین هستش. Look for a moment, if you have a Bible, at chapter 12 and verse 3. Yeah. پیدایش باب 12 آیه 3. No, sorry, let's look at verses 2 and 3. Verses 2 and 3. 2 و 3. 12, 2 and 3, yeah? Yeah. 12, 2 و 3. God, in these 2 verses, makes 8 promises to Abraham. جالبه که تو این 2 تا آیه خداوند 8 تا وعده، 8 تا قول به ابراهیم میده. He's 75. او 75 سالشه. He doesn't have a child. فرزند نداره. And he gets, it's not bad, is it? 8 promises from God. بد نیست، ما معمولا به خدا یکی نمیده، ولی این 8 تا وعده میده. 8 تا وعده که خداوند به ابراهیم میده. So let's just count them up. بذار اینا رو بشماریم با هم دیگه. I will bless those who bless you. من کسانی رو که تو رو برکت میدم برکت خواهم داد. این یک. 1. What's that? Yek? یک. Come on then. I will bless those who bless you. کسانی رو برکت میدم که شما رو برکت بده. Yek. Come on, say it. یک. Count them up. یک. I will curse those who treat you with contempt. من کسانی رو که تو رو نعلت کنن نعلت خواهم کرد. این که سزاوار خواهم کرد. چند شد؟ 2. All the families on earth will be blessed through you. تمام مردم روی زمین از طریق تو برکت خواهند یافت. آمین. I've got out of order, but don't worry. Okay, یه خورده اشتباه شده ولی خب. That was verse 3. We go back to verse 2. I will make you into a great nation. من تو رو به یک سرزمین بزرگ تو کثیر می‌کنم. امت عظیم. امت عظیم. قوم عظیم. How many are we now? 4. Thank you. I will bless you and make you famous. من تو رو برکت خواهم داد و تو رو بزرگ مهم خواهم کرد. You will be a blessing to others. تو برکت یافته خواهی بود برای دیگران. How many are we now? چند تا شدن؟ 6 تا. 6. We've got 2 more somewhere. It's because I've got them out of order here. So, I'll make you into a great nation. I'll bless you. I'll make you famous. You will be a blessing to others. I will bless those who bless you. And curse those who treat you with contempt. All the families on earth will be blessed through you.
تمام مردم جهان از طریق تو برکت خواهند یافت که تمام امت‌ها از طریق تو کثیر و بارور خواهند شد. The most significant of those مهمترین این هستش که is his saying to Abraham, all the families on earth will be blessed through you. تمام مردم این زمین و جهان از طریق تو برکت خواهند یافت و کثیر و بارور خواهند شد. This was a 75-year-old man تصور کنید یک مرد 75 ساله بودش living in Haran, you remember up in در Turkey, کنعان زندگی می‌کرد and he had no children. و هیچ فرزندی نداشت. And yet God says to him, all the families on our earth will be blessed through you. خداوند اینجا بهش وعده میده که تمام مردم این زمین و جهان از طریق تو بارور و کثیر خواهند شد. And Abraham lived by faith. و ابراهیم از طریق ایمان زندگی کرد. And what happened? و چه اتفاقی افتاد؟ Of course, out of Abraham did come the nation of Israel. و از طریق ابراهیم دیدیم که قوم اسرائیل شروع شد. He said that his descendants, God said to him, your descendants will be like the stars in the sky. نسل تو بارور و کثیر خواهد شد مثل ستارگان و شب‌های روی زمین. And we are the inheritors of that. و ما نسل یافته از این ابراهیم هستیم. We are the children of Abraham. ما فرزندان ابراهیم هستیم. He lived by faith. او از طریق ایمان زندگی می‌کرد. And we see the benefit of that و now. امروز ما بهره این ایمان رو می‌بینیم. So, are you today, are you still stuck in in Iraq? آیا شما هر روز توی یا توی همون عراق امروزه هستید؟ Or have you moved on a bit and you're in Haran in Turkey? یا شاید که خود رفتید جلو و توی اون حرام یا کنعان ترکیه امروزه هستید؟ Or have you gone those further steps? یا اینکه قدم بیشتر برداشتید؟ It's far better to be obedient to God. خیلی مهمتر هستش که ما اطاعتمند باشیم نسبت به خدا. Are you a blessing to those around you? آیا شما برکت یافته هستید نسبت به کسانی که دور و برتون هستن؟ Are you a blessing to your family? آیا شما برکت یافته هستید نسبت به خانواده‌تون؟ On your street? توی خیابوناتون؟ If you're working in the اگر workplace? دارید یه جایی توی محل کار هستید اونجا چطور؟ Or in the school playground when you talk to others? توی حیاط مدرسه Or in the church here? یا توی خود کلیسا. Finally, let me tell you a very brief story. من میخوام آخرش با این تمام کنم. یه داستان کوتاهی رو میخوام بهتون بگم. Hudson Taylor was a very famous English missionary. هادسون تیلر یکی از مهمترین و مشهورترین میسیونرهای این دهه آخر انگلیس بود. He was probably one of the greatest missionaries. یعنی مشهورتر از اون وجود نداشت توی انگلیس. And he came from Barnsley actually. و از بارنسلی بود. متولد بارنسلی بود. And he felt God was calling him to China. و او احساس کرد خداوند او رو دعوت کرد که بره چین خدمت کنه. And lots of people told him not to go. و خیلی از انسان‌ها و مردمی که دور و برش بودن او اختیار دادن گفتن نرو. But the huge Chinese church can trace their roots now back to that man from Barnsley. ولی یک کلیسای خیلی بزرگ چینی امروز میتونه ریشه هاشو برگردونه و وصل کنه به این شخص. یعنی از طریق اگر ایشون نبود نمیرفت امروز کلیسا بنا نمیشه. And a man became a Christian called Mr. Nye. و یه مردی به نام مستر نای مسیحی شد. And one day, Mr. Nye said to Hudson Taylor this. و یه روزی مستر نای به آقای هادسون گفت که He said, how long have you known about the good news of Jesus in your country? چه مدت زیادیه که تو درباره خبر خوش توی کشور خودت می‌دونی؟ And Hudson Taylor was a little bit embarrassed. ولی هادسون تیلر یه خورده صورتش قرمز شد، کبود شد و پشیمون شد، یه خورده خجالت نشد. He downplayed it a little bit. یه
مورد سبکش کرد مورد پیازداغش رو گرم کرد مورد ماها میانه. He said, well, a few hundred years. چند صد سالیه. Mr. Nye said, what? Mr. Nye بشون چی؟ A few hundred years? چند ساله؟ Why have you known about Jesus for so long? Okay. And only now come to tell us. چطوری که تو درباره عیسی مسیح برای سالهای سال میدونستی ولی تازگی اومدی به ما بگی. And Mr. Nye said, my father was looking for the truth for 20 years. راش گفت که Mr. Nye به Mr. هانتون گفت که پدر من دنبال حقیقت میگشت برای 20 سال. And he died without finding it. و او فوت کرد مرد قبل از اینکه حقیقت رو بشناسه. Why did you not come sooner? چرا زودتر نیومدی؟ So, what about us? What's God calling us to? درباره ما چی؟ آیا خدا ما رو خوانده برای این موضوع؟ It may not be China, ممکنه چین نباشه. but are we obeying him? آیا ما او رو ولی اطاعت میکنیم؟ Are we trusting him as Abraham did? داریم. And the testimony of Paul is this. و این شهادت پولس رسول این هستش. Philippians chapter 3, فیلیپیان باب 3 آیه 7. verse 7. I'll read it in English and then maybe if Matting could read it in Farsi in a moment. Paul says this, I once thought these things, that's the world, were valuable, but now I consider them worthless because of what Christ has done. اما آنچه مرا سود می بود آن را به خاطر مسیح زیان دانستم. Amen. Shall I pray? دعا کنیم. Father, we thank you for Abraham. خداوند تو رو شکر میگیم برای ابراهیم. We thank you for the faith that he had. خداوند شکر میکنیم برای ایمانی که داشت. And we thank you that because of his faith and his obedience, خداوند شکر میکنیم به خاطر ایمان او و اطاعت او خداوند he fulfilled the promise that you gave to him, او به اون تعهدی که تو به او داده بودی رسید و انجام داد. that he will be the father of many او nations. پدر نسل‌ها و امت‌های زیادی خواهد بود. We thank you that he became Abraham. ایمانش که او ابراهیم شد. Help us to follow his example, خداوند کمک کن که او رو بتونیم دنبال بکنیم مثالش رو. to seek to obey you, که خداوند دنبال تو باشیم و تو رو اطاعت کنیم. whatever the هر circumstances. نوع مشکل و هر نوع چیزی که در زندگی ما باشه. We ask this in Jesus' name. ما این رو در نام عیسی مسیح می‌خوایم. Amen. Thank you.